شاید براتون جالب باشه که برخی از انواع قند برخلاف آن چیزی که از قند در ذهن شما وجود داره بسیار مفید هستن و میتونن درمانی باشن برای بیماری های حتی مربوط به بیماری های خود قند. پوریا هستم و خیلی خوشحالم که در برابر دیدگان پرمهر و پرمحبت شما عزیزان دلم قرار دارم. اگر از موضوعات چنل ما که تیم پزشکی سبک زندگی سالم و آشنایی با انواع بیماری ها رو دارن خوشتون میاد یا میتونه بهتون کمک کننده باشه، حتما چنل رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو هم بفشارید تا به محض انتشار ویدیوهای جدید از اونها مطلع بشید. همچنین اگر دوست داشتید چنل ما رو به دوستان و آشنایان خودتون معرفی بکنید تا اونها هم به خانواده ما بپیوندن. به واسطه دکمه تانکس اگر کمکی به چنل بکنید مستقیما به خیریه هایی که در زمینه پزشکی کمک رسانی میکنن به افراد اهدا خواهد شد. و همچنین اگر از ویدیو خوشتون اومد اون رو لایک بکنید و من رو در قسمت کامنت ها از نظرات ارزشمند خودتون بی‌نصیب نگذارید. قند یا شکر اولا چیه؟ اکثر ما قند رو به عنوان ماده سفیدی میشناسیم که خب با چای و قهوه مصرفش میکنیم یا برای پخت و پز ازش استفاده میکنیم، اما قند در واقع نوعی از کربوهیدرات های تشکیل شده از یک یا دو واحده که گلوکوز، فروکتوز، گالاکتوز، ساکاروز، مالتوز یا لاکتوز داره. شکر به طور طبیعی در اکثر غذاها حتی در مقادیر کمی به صورت جداگانه یا ترکیبی وجود داره. به عنوان مثال قندی که میشناسید یا همون ساکاروز ترکیبی از گلوکوز و فروکتوزه، در حالی که لاکتوز موجود در لبنیات ترکیبی از گلوکوز و گالاکتوزه. اما قندهای اضافه شده در برابر قندهای طبیعی به علاوه شکل‌های مختلف مولکول‌های قند، شکر رو میتونیم در اشکال طبیعی و افزوده پیداش بکنیم. قندها به طور طبیعی تو لبنیات، میوه‌ها، سبزی‌ها، غلات، لوبیا، عدس، آجیل، دانه‌ها و معمولاً همراه با فیبر و نشاسته وجود دارند. منابع طبیعی قند مولکول‌های پیچیده‌تری ان، هضم اونها بیشتر طول میکشه و منابع پایدارتری از انرژی رو میتونن برای بدن در مقام بیارن. برعکس قندهایی که از منابع طبیعی جداشون میکنیم و به عنوان قندهای اضافه میشناسیم که شامل شکر سفید، شکر قهوه‌ای، آگاو، عسل، شربت آفر، ملاس، مالت جو، فروکتوز گلوکوز، گلوکوز فروکتوز، مالتوز، ساکاروز، دکستروز، آب میوه و کنسانتره های پوره هستند. اگرچه ممکنه گیج کننده به نظر برسه، اما قندهای افزوده میتونه از منابع طبیعی یا دستساز تهیه بشه. حالا جلوتر دونه دونه معرفیشون میکنم که پیچیدگی این موضوع از بین بره. ببینید شکر سفید که خب همتون اون رو میشناسید، محصول نهایی تصفیه نیشکر یا چغندر قنده. بیشتر انواع شکر سفید اصلاح ژنتیکی میشن. از بین تمام انواع این ماده غذایی شکر سفید بیشترین فراوری روش انجام میشه و طبیعتا وقتی فراوری روش انجام میشه مضره، چون که رنگش، مواد معدنی و ترکیبات آنتی اکسیدانی اون در طی فراوری حذف میشه. اما شکر قهوه‌ای همون شکر تصفیه شده با مقادیر مختلفی از ملاسه که رنگش رو کمی تیره تر میکنه، اما مواد مغذی بسیار بیشتری داره. هر دو شکر قهوه‌ای روشن و تیره حاوی ملاس هستند. شکر قهوه‌ای تیره غلظت بالاتری رو از اون داره. قند نیشکر اما به طور مستقیم از نیشکر استخراج میشه و برخلاف شکر سفید، شکر نیشکر هنوز حاوی برخی از ویتامین ها و مواد معدنی که در ابتدا در آب گیاه نیشکر وجود داشته و در خودش حفظ کرده. پس تا اینجا میدونیم که شکر قهوه‌ای و قند نیشکر جزو قندهای مفیدی هستند که میتونید اونها رو مصرف بکنید. اما شکر توربینادو و همچنین شکر دمیرا نوعی قند نیشکر خامه و کمی کمتر از شکر قهوه‌ای فراوری میشه. شکر توربینادو از اولین فشار نیشکر ساخته میشه و مقداری ملاس طبیعی خودش رو حفظ میکنه. دانه های ظریفتر، تیره‌تر و کاراملی رنگتری داره.
در حالی که شکر دمیرا از کریستال‌های بزرگ و طلایی کمرنگ ساخته شده و در لمس کمی چسبناکتر هستش. قندهای توربینادو و دمیرا به جای روش‌های سنتی معمولاً با افزودن ملاس به شکر سفید تولید میشن. شکر نارگیل اما از شیره درختان نارگیل با یک فرایند طبیعی 2 مرحله‌ای تهیه میشه. شیره‌ای که از جوانه‌های گل درخت نارگیل جمع‌آوری میشه، سپس این شیره رو میجوشونن تا آبش تبخیر بشه. محصول نهایی این فرایند شکر نارگیل. از نظر شیمیایی شکر نارگیل شباهت زیادی به شکر سفید داره، چرا که 70 تا 79% قند نارگیل ساکاروزه. اگرچه اغلب به عنوان منبع خوب مواد معدنی از اون استفاده میکنیم، اما مقدار این املاح در مصرف 1 یا 2 قاشق چایخوری ناچیز و محتوای قند زیاد بیشتر از مزایای احتمالی اون هستند. در واقع جزو مواد غذایی هستند که یه جورایی شایع است خواص زیاد اون. اما عسل شهد غلیظیه که در واقع از قندی که زنبورها مصرف کردن به دست میاد. به دلیل خواص آنتی اکسیدانی، ضد باکتریایی و ضد میکروبی طبیعی که داره، قند بسیار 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 مفیدیه و درمان بسیاری از بیماری ها رو هم در خودش داره که خود بیماری دیابت رو هم میشه با رژیم غذایی که در اون عسل طبیعی گنجانده شده درمان بشود. اما شربت افرا خالص از غلیظ کردن شیره درختان افرا تولید میشه و برخلاف شکر سفید تصفیه شده، شربت افرا حاوی بسیاری از مواد معدنی مثل منگنز، روی و آهن. با این حال مشابه عسل تعداد زیادی شربت افرای جعلی در قفسه های خاروبار فروشی وجود داره، اما اگر شربت اصلی اون رو پیدا بکنید معجزه است برای بسیاری از بیماری ها. اما شهد آگا رو که غالباً به عنوان شربت آگا میشناسیم و از گیاه آگا تهیه میشه، بومی جنوب ایالات متحده و آمریکای لاتین و خواص طبیعی و درمانی بسیار زیادی رو داره. به علت اینکه داخل ایران وجود نداره توضیح بیشتری رو در رابطه باهاش نمیدم، اما یک جدولی رو براتون قرار میدم تا مقایسه بتونید بکنید این قندها رو. با وجود تنوع زیاد این قندها از نظر تغذیه‌ای بسیار شبیه به همند. همه اشکال قند از گلوکوز، فرکتوز و ساکاروز تشکیل میشن و این شکل‌های اصلی قندند و در هر وعده غذایی کالری شبیه به هم تولید میکنن. قندهایی با غلظت بیشتر فرکتوز مثل عسل میزان شیرینی بالاتری دارن، بنابراین برای دستیابی به میزان شیرینی مشابه شکر سفید به مقدار کمتری از اونها نیازه. همچنین قندهای بسیار مفیدی مثل شربت افرا و عسل آب بیشتری دارن، بنابراین میزان قندشون قطعا کمتر از شکر سفید فرآوری شده است و توصیه میشه که به جای شکر سفید از اونها استفاده بکنید. امیدوارم هر جا که هستید سالم، سلامت و به دور از انواع بیماری ها باشید، خوشخوراک باشید و مراقب سلامتیتون باشید. با ارزش‌ترین دارایی هر فرد سلامتیشه. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.